امشب در 24 ترامپ میگه شاید جمهوری اسلامی در یک شب از بین بره. آقای ترامپ همین حالا هم داره در کاخ سفید صحبت میکنه. تصاویر زنده رو میبینید. تا لحظاتی دیگه به اونجا میریم. در دقایق گذشته رئیس جمهوری آمریکا گفته ضرب العجلی که برای دستیابی به توافق با تهران تعیین کرده نهایی و تمدید نمیشه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. همطور که در سرخط خبرها بهتون گفتم رئیس جمهوری آمریکا لحظاتی پیش گفته شاید جمهوری اسلامی در یک روز از بین بره و شاید اون یک روز فردا باشه. بدون فوت وقت اجازه بدید بریم به کاخ سفید تصاویر زنده رو ببینیم از صحبت‌های او. جمهوری قبلی کارش نمی‌کردن. کیم جونگ اون به سلاح هسته‌ای الان سلاح هسته‌ای نمی‌داشت، ولی همه این رؤسای جمهور واهمه داشتن از اینکه کارشون رو درست انجام بدن. برای اینکه نتیجه بگیریم ژاپن به ما کمک نکرد، استرالیا به ما کمک نکرد، کره جنوبی به ما کمک نکرد و بعد به ناتو و خب ناتو هم به ما کمک نکرد. بنابراین بعضی کشورها بودن که به ما کمک کردن، کشورهایی که خوب با ما رفتار کردن. البته میشه گفت که خب شاید یه مقدار بیشتر فعال کنن برای اینکه قلمرو خودشون هست. عربستان سعودی فوق‌العاده بوده، قطر فوق‌العاده بوده، امارات فوق‌العاده بوده، بحرین، کویت. میدونید کویت البته 3 تا هواپیمای ما رو سرنگون کرد. تنها هواپیمایی که واقعا با آتش دوست از دست دادیم اسمش رو بزن آتش دوست. متاسفانه نمیدونستن که چطور از موشک‌های پاتریوت عالی ما استفاده کنن. خلبانا گفتن چه موشکی داره میاد به سمت ما؟ پاتریوت. بوم. میدونید برای اینکه پاتریوت هیچ وقت هدف رو از دست نمیده، همیشه میخوره به هدف. هواپیما داشتن میادن به سمتشون، متاسفانه تصمیم گرفتن که این هواپیما رو بزنن. به هر حال ناتو یک ببر کاغذی است. حالا داره میاد با من ملاقات کنه روز چهارشنبه. آدم فوق‌العاده است. دبیر کل ناتو مارک روته آدم عالی است. ولی خب ببینید همه اینا با چی شروع شد؟ با گرینلند شروع شد. ما گرینلند رو میخوایم، اونا نمیخوان گرینلند رو به ما بدن و من گفتم بای بای. بسیار خوب، خیلی متشکرم از همه شما. ممنون. خب صحبت‌های دونالد ترامپ رو می‌دیدید در کاخ سفید که به همراه وزیر دفاع صورت گرفت و همینطور تعداد دیگر از مقامات نظامی و امنیتی آمریکا از جمله رئیس CIA که از ساعتی پیش شروع شده بود به جزئیات در مورد نجات 2 نیروی آمریکایی در خاک ایران اشاره کرد و در مورد اینکه شاید جمهوری اسلامی در یک روز سقوط بکنه و در مقطع گفت شاید اون یک روز فردا باشه. ساعتی پیش هم آقای ترامپ در کاخ سفید گفت جمهوری اسلامی شاید در یک شب از بین بره و همونطور که گفتم گفته شاید اون شب فردا باشه. رئیس جمهوری آمریکا در این حال تاکید کرده ضرب العجلی که برای سه‌شنبه برای دستیابی به توافق با ایران تعیین کرده به گفته اون نهایی و تمدید نمیشه. به گفته ترامپ پیشنهاد ارائه شده از سوی جمهوری اسلامی به گفته او قابل توجه بوده اما برای رسیدن به توافق کافی نیست. خب بله رنج خواهد بود ولی اونا حاضرن رنج بکشن برای اینکه به آزادی برسن. ما میدونید خیلی شنود کردیم. به ما میگن خواهش میکنیم ادامه بدید به بمباران. نزدیک خونه هاشون میگن خواهش میکنیم به بمباران ادامه بدید. بکنید این کارو. و اینا کسانی هستن که در نزدیکی محل انفجار بمب‌ها هستن. و البته ما اونا نمیزنیم. میگن برگردید. اینها مردم ایران هستن. من نمیدونم چیکار میکنن. تنها چیزی که میتونم به شما بگم اینه که آزادی میخوان. اینها در دنیای زندگی کردن که شما هیچی ازش نمیدونید. این یک دنیای وحشتناک خشنه. اگر اعتراض کنی به شلیک میکنن. یادتونه که 4000 زن 5000 زن اعتراض میکردن و همه گفتن الان رژیم به پایان میرسه و بعد به یک باره بوم 5 تا 6 تا جای مختلف یکی اینجوری تیر میخوره تک تیرانداز 5 تا تک تیرانداز. صحبت‌های ترامپ در شرایطی که ساعتی پیش خبرگزاری دولتی ایران ایرنا اعلام کرد جمهوری اسلامی در پاسخی دهبندی آتش بس رو رد کرده و در پاسخش به ضرورت پایان دائمی جنگ تاکید کرده.
مصطفی دانشگر تحلیلگر سیاسی از دیترویت و جاناتان سایه تحلیلگر مسائل خاورمیانه در بنیاد دفاع از دموکراسی از واشنگتن با ما هستند. ممنونم از هر دوی شما آقایون. آقای دانشگر، شاید این مفصل ترین صحبت های رئیس جمهوری آمریکا در این حدود بیش از یک ماه جنگ بوده باشه. چطور یافتید حرفای او رو؟ حرف از این میزنه که شاید جمهوری اسلامی در یک روز سقوط بکنه و اون فردا باشه. عرض ادب و احترام دارم خدمت شما جناب فرزاد، میهمان دیگر برنامه و بینندگان و شنوندگان ایران اینترنشنال. به نظر من نقطه کلیدی و مرکزی صحبت آقای ترامپ این اصراری بود که برای شبیه سازی میان سناریوی جمهوری اسلامی و سناریوی ونزوئلا انجام داد و اصراری که کرد در مورد اینکه میخواهند کسی باشه از درون ساختار، از درون سیستم، برای اینکه کمترین آسیب، کمترین هزینه وارد بشه و بسیار بسیار سعی کرده هیچ سناریو رو ببره، مرتب سناریو رو ببره به سمت سناریوی ونزوئلا، کسی از درون ساختار بیاد و به نظر من این به تعویق انداختن ضرب العجل، 17 روز به تعویق انداختن ضرب العجل در مورد رسیدن به هدف قرار دادن زیرساخت‌ها هم ناشی از این جستجویی است که ایالات متحده معتقد در نهایت به ثمر خواهد نشست. کسی پیدا خواهد شد از درون ساختار جمهوری اسلامی که اون تسلیم نامه مد نظر ترامپ رو امضا بکنه و بدون نیاز به 3 مسئله، مسلح کردن شهروندان، مسلح کردن نیروهای گریز از مرکز که مشخصا گفت میخوام کردها دور بمونن از این مسئله، حالا به عنوان یک مثال که اشاره کرد، و دیگری مسئله هدف قرار دادن زیر ساخت‌ها، برسه به اون نقطه‌ای که کسی از درون ساختار بتواند نظم و امنیت رو حفظ کنه. و اینجا مثالی رو که مطرح کرد مثال مهمی بود، مقایسه کرد با جنگ عراق در سال 2003 که پلیس، ارتش، حالا به گفته او، به روایت او، اینها همه مرخص شدن، ارتش عراق منحل شد، پل برمر منحل کرد و بعد اینا رفتن با هم آیسیس رو تشکیل دادن، داعش رو تشکیل دادن. او به عنوان یک نمونه بد ذکر کرد. این چیزی است که همچنان یک مسیری و روزنه‌ای رو باز میکنه برای اینکه کسانی درون ساختار جمهوری اسلامی به عنوان بخشی از فرایند انتقال قدرت و واگذاری قدرت به مردم وارد معامله بشن، هم تسلیم نامه رو امضا بکنن، هم عبور از جمهوری اسلامی رو بدون این تحمیل این هزینه‌های سنگین بر مردم تقبل بکنن و تسهیلش بکنن. این به نظرم نقطه اساسی صحبت ترامپ بود. 3 مسئله، محوری که آمریکا هنوز اجتناب میکنه از ورود به اونها. عرض کردم مسلح کردن نیروی گریز از مرکز، جنگ داخلی و زدن هدف قرار دادن زیرساخت‌ها که طبقه متوسط رو ممکنه هل بده به سمت حکومت و اونها رو بسیار محتاط بکنه در مورد ادامه حمایت از این مداخله نظامی. آقای سایه، نشانه‌های زیادی وجود داره که آقای ترامپ، دولت او بسیار تلاش کرده که با جراحی این مشکل هسته‌ای و موشکی و تنش‌های منطقه جمهوری اسلامی رو حل بکنه، ولی جمهوری اسلامی هزینه رو تا جایی بالا برده، نه فقط برای آمریکا بلکه حتی برای معترضان در داخل ایران و همینطور کشورهای منطقه، که به نظر الان آقای ترامپ در موقعیت قرار گرفته که حتی اگر نمی‌خواستم چاره‌ای جز سرنگونی جمهوری اسلامی نداره. بله، و نکته کلیدی که شما هم بهش اشاره کردین برمیگرده به بستن تنگه هرمز. من فکر میکنم تا حدی واشنگتن و خیلی دولت‌های غربی، حالا اسرائیل در این نکته امیدوار بودن که وقتی جمهوری اسلامی جنگ رو به این حد گسترش بده و تنگه رو اساساً ببنده، نیروهای ناتو بیشتر وارد عمل خواهند شد و اینطوری که میخواست براش تداعی نشد، ولی همواره مسئول تا حدی در قبال تنگه هرمز، مخصوصاً از نظر سیاسی داخلی. انتخابات امریکا در تابستون صورت خواهد گرفت و براش خیلی مهمه که بتونه از نظر سیاسی نشون بده که هم مرد عمل بود و هم توانست یک در واقع به یک چیزی برسه بعد از این جنگ. پس این همه به این نکاتی که بخوایم کلی‌تر مقدار نگاه بکنیم، جمهوری اسلامی چون میدونه بجز تنگه هرمز دیگه هیچ اهرم فشاری نداره، شاید حالا بتونیم راجع به اون اورانیوم صحبت بکنیم، اما اون دراز مدت‌تره. در حال حاضر تنها اهرم فشار جمهوری اسلامی بستن همین تنگه است و به همین خاطر هم حاضر نمیشن به همین راحتی تن بدن. یک قرارداد بهتر میخوان، تضمین اساسی میخوان، چیزی که ترامپ حاضر نیست براشون هیچ وقت به ارمغان بیاره. و حالا میدونیم ترامپ هم
حداقل لفظی داره از الفاظ مثبتی استفاده میکنه در قبال قالیباف، بهشون میگه اشخاص باهوش، خردمند. ولی میدونیم که هر وقت مذاکره صورت میگیره باید از نظر عرف دیپلماتیک از این سخنان استفاده بکنه. اما وقتی که بدونه که این در واقع گفتگوها به بنبست خواهد رسید، 180 درجه برمیگرده دیدگاهش. همونطور که دیدیم در جنگ 12 روزه، همینطور هم که در الان داریم میبینیم، همیشه از الفاظ مثبت استفاده میکرد، بعد سریع عوض میکرد. خودش هم آشکارا گفت که تمام اشخاص در این اتاق میدونن که برنامه ما چیه، ولی من نمیتونم به شما بگم، که خیلی آشکاره. وقتی که در آن واحد دلش میخواد کوتاه مدت به یک مسئله برسه که تنگه باز بشه، ولی دراز مدت اطمینانی نمیبینه به همین در واقع سران جدید نظام. برای همین دو تا کاربرد در اختیارش هست که بتونه فعلا تنگه رو باز بکنه، که از نظر سیاسی بگه من این مشکل رو حل کردم، و بعد از اون همونطور که خود جنرال کوپر هم گفته، بیاد به مردم یک در واقع فراخوان عمومی بگه که الان وقتشه که شما عمل بکنید. و از اون مهمتر هم علنا آشکار کرد که امریکا قصد تسهیل در واقع وارد کردن تسهیلات نظامی برای مردم شهرهای اصلی هم داره. همه اینها رو در قبال هم نگاه بکنیم، سیاست واشنگتن خیلی آشکاره. آقای لطفاً با ما بمونید. رئیس جمهوری آمریکا اشاره کوتاهی هم بهش کردیم همین ساعتی پیش در همین سخنرانی درباره توافق احتمالی با جمهوری اسلامی، تاکید کرد که سه‌شنبه آخرین مهلت برای این توافق. به گفته آقای ترامپ عملاً یک تغییر کامل رژیم رخ داده و افرادی که تا حالا از طرف ایران در مذاکرات حضور دارن معقول‌تر از گذشته هستند و در نهایت تسلیم میشن. خیلی سریع میتونه اتفاق بیفته پایان جنگ. اگه کاری که لازمه بکنن. ما کاملا تغییر رژیم داشتیم تا اینجا. میدونید که کسانی که الان بر سر کار هستن خیلی منطقی تر هستن در مقایسه با اون دیوانه هایی که در فاز 1 و فاز 2 زدیمشون. کسانی که الان داریم باشون مذاکره میکنیم از جانب ایران، اونها خیلی منطقی تر هستن. حالا هر اسمی که بخواید میتونید اسمشو بگذارید، ولی من بهش میگم تغییر رژیم و فکر کنم که بیشتر افراد از این بابت به ما کردیت لازم رو میدن. رژیم اول رو ما زدیم، رژیم دوم رو زدیم، الان گروه سومی که باهاشون سر کار داریم به اون تندروی گروه قبلی نیستن و باهوشترن. جنگ فقط یک هدف داره، اینکه ایران به سلاح هسته‌ای نرسه. ولی ما در فاز اول سلیمانی رو کشتیم. اگر سلیمانی رو الان می‌داشتن وضعیت شاید خیلی متفاوت بود. ما البته پیروز می‌شدیم، ولی خب دشوارتر می‌بود پیروزی ما، برای که ما داریم اون کشور رو محو می‌کنیم و من خوشم نمیاد از این کار. ولی خب نمیخوان ابراز تسلیم کنن، نمیخوان اعلام کنن که شکست خوردن و تسلیم بشن. بنابراین اگر چنین کنن، نه نیروگاه خواهند داشت، نه پل خواهند داشت، هیچی نخواهند داشت. دیگه بیشتر نمیخوام توضیح بدم برای که مسائل دیگری هست که از این بدتر زدنشون. آقای دانشگر، همچنان بعضی از حرف‌ها مبهم در مواردی متناقض هست، اما یه چیزی که شاید امروز بیشتر جلب توجه کرد در مقایسه با حرفایی که در یکی دو هفته گذشته زده، باز اشاره به معترضان هست، حرف از مسلح کردن اونها هست. آیا فکر می‌کنید تغییر دکترینی صورت گرفته و واقعا اگر بخوان برن به سمت مسلح کردن معترضان، یک چقدر در فضای ایران عملی هست و دو همونطور که خود این جنگ عواقب پیش بینی نشده ای داشت، چقدر اون ماجرا میتونه عواقب پیش بینی نشده داشته باشه؟ بله، ببینید، به نظر من این مسئله، طرح این مسائل، مجموعه این مسائل، مسلح کردن نیروهای گریز از مرکزی که ایشون گفته که سلاح رو نگه داشتن، یا مسلح کردن معترضان، اینا در یک بسته، در یک بستری داره صورت میگیره. بستر هم بستر مذاکراتی است که در اون آقای ترامپ به دنبال چانه‌زنی است برای به دست آوردن حد اکثرها و بیشینه دستاوردهایی که میتونه داشته باشه و وادار کردن طرف مقابل به تسلیم. به هر حال نظام جمهوری اسلامی نظامی است که چند ماه گذشته هزاران شهروند ایرانی رو قتل عام کرده، مرتکب جنایت علیه بشریت شده و مهمترین چالشش الان همین شبها و روزها این است که خیابان رو در تسخیر اقلیت هوادار خودش نگه داره. طبیعتاً مسلح کردن معترضان، مسلح کردن یا فعال کردن گسل‌های قومیتی در ایران و فعال کردن نیروهای گریز از مرکز چالش‌های جدی رو میتونه ایجاد بکنه و حکومت نگرانه. و خب به نظر من الان در این مرحله آقای ترامپ به عنوان کارت چانه‌زنی در مذاکراتی که در جریانه یا چانه‌زنی که در جریانه داره استفاده میکنه برای گرفتن حد اکثرها، از جمله مسئله تنگه هرمز. اما نکته‌ای که هست اینه که آیا ممکنه، به باور من عرض کردم، آنچه
دغدغه بسیاری از طبقه متوسط ایرانی این روزها هست و میتونه باشه. یکیش مسئله جنگ شهریه، یکیش زیرساختایی است که با زندگی روزمره اونا سر کار داره، یکی هم مسئله یکپارچگی سرزمینی ایران. دست گذاشتن روی اینها علاوه بر این که من فکر می‌کنم اساساً ممکن نیست، در کنار اینکه اصلا مطلوب نیست، این بحث جداگانه است، از نظر بخش مهمی از شهروندان هم فکر نمی‌کنم مطلوب باشه مسئله تمامیت، این که شما انگشت بذارید روی مسائل مرتبط با تمامیت ارضی، مسائل مرتبط با زیست روزمره شهروندان یعنی زیرساخت‌ها، یا مسائل مربوط به جنگ داخلی و مسلح کردن مردم در خیابان. اما ممکن هم نیست، یعنی شما بالاخره کسانی رو می‌خواید که این سلاح‌ها رو دست بگیرن در شهرها. برآورد من دست کم تا اینجا این نیست که طبقه متوسط شهری ایران که در شهرهای بزرگ هستن و اونها که باید جمهوری اسلامی رو با چالش مواجه بکنند در مرحله آمادگی برای پذیرش چنین ریسکی هستند و اساساً چون میدونن عواقبش بسیار مبهمه، چشم اندازش بسیار مبهمه، اساساً اقدام بکنن به ورود به چنین میدانی، چنین آوردگاهی. این ارزیابی بنده است از کلیت ماجرا. آقای صاحب، میزان اختلافات اینقدر زیاد هست، فقط هم موضوع هسته نیست دیگه، برنامه موشکی هست، تنگه هرمز هست، تهدید کشورهای منطقه هست، حتی سرکوب معترضان در داخل هست. واقعا چقدر اون سناریوی ونزوئلا اگر حتی همچنان امید آقای ترامپ باشه در ایران ممکنه؟ بیشتر شرایط به نظرتون شبیه ونزوئلاست یا بیشتر شرایط شبیه ژاپن بعد از جنگ جهانی دوم؟ همواره ما دیدیم ترامپ همون دوره اول هم هدفش همین بود، دنبال یک قرارداد بهتر بود، دنبال تغییر یک سیستماتیک نبود. ولی اگر شما مقایسه بکنید دستیارا و کابینش رو الان در قبال دوره اول، این اشخاصی که الان هستن در امور خارجه، امنیت ملی، همه کسانی هستن که آشکارا عنوان کردن که تغییر رفتار رژیم امکان پذیر نیست، برخلاف چیزی که آقای پومپئو دفعه اول میگفت. با توجه به اینی که دیدگاه الان اینه که فقط بحث آره یا خیر نیست، بحث کیه، بحث زمانه که ما میدونیم که ما نمیتونیم، حالا خودشون به این میگن نظام آخوندی، نظام ملاها، خود اشخاص دوره ترامپ دارن اینجوری به این نظام جمهوری اسلامی اشاره میکنن، میدونن که دراز مدت نمیتونن عوض بکنن تغییر نظامو و از اون مهمتر میدونن که هر چقدر بیشتر خدشه وارد بشه به جمهوری اسلامی، هر چقدر بیشتر تضعیف بشن، دوباره از اون ور خطرناکتر میشن. هر چقدر بیشتر بهشون فشار وارد بشه، چه داخلی چه خارجی، خود جمهوری اسلامی هم اینو میگه، همواره خطرناکتر شدن، هم برای خود مردم هم برای منطقه. و از اون مهمتر ترامپ وقتی که الان دوره آخرشه و نامی که ازش درج خواهد شد در سیاست امریکا براش اساساً مهمه و اگر بهش بخوان به عنوان یک رئیس جمهوری اشاره بکنن در تاریخ که فقط اومد یک ضربه وارد کرد و جمهوری اسلامی منطقه از این بدتر شد، تو کتش نخواهد رفت، این قضیه رو هیچ وقت نخواهد درک کرد. برای همین به نفع خودشه، به نفع سیاستش هم هست و از اون مهمتر دوباره دنبال انتخابات دوره دوم هم نیست، میخواد قضیه رو تمام بکنه و میدونه با در حال حاضر، حالا چه آقای قالیباف میخواد باشه چه یک رهبر دیگه، این تغییر رو نخواهد دید. حالا ما میگیم که اورانیوم غنی شده زیر زمین، موشک‌ها بردش به 2000 کیلومتر شده 4000 کیلومتر، حالا هیچ قراردادی تا حالا نتونسته هیچ چیزی رو درج بکنه. برای همین همونطور که خود شما اشاره کردین بیشتر داریم ما ژاپن رو میبینیم تا ونزوئلا، ولی نکته اصلی اینجاست که در ژاپن نیروی زمینی امریکا بودن، این سری نخواهند بود. به هر حال یه درکی هست که چند صد هزار نیروی نظامی جمهوری اسلامی تا حدی باید کشته بشن و تا حدی باید ریزش بکنن و این دوتا باید با موازات همدیگه پیش بره در کنار در واقع تسلیحات وارد کردن برای خود مردم. بحث دیگه واقعا سر این نیستش که آیا چه طبقه ممکنه رو قبول بکنه چه طبقه ممکنه رو قبول نکنه، دیگه بحث سر میلیونی آوردن توی خیابون ها نیست. ما یک عده محدودی لازمن در نقاط حساس کشور که حاضر باشن عملیات علیه جمهوری اسلامی انجام بدن و بعد از کشتار دی ماه همه دیدگاه‌ها اساساً عوض شد. و آقای دانشگر، از انصاف نگذریم، الان برای خود بقایای جمهوری اسلامی هم یک توافق احتمالی کار آسانی نیست. اینطور نیست؟ یعنی می‌بینید ظریف یک ذره سیگنال از این میده که بیایم چانه زنی بکنیم، چه حملاتی در داخل صورت میگیره از او. به نظر نمیرسه الان کسی حتی در موقعیت مثلا رهبر قبلی علی خامنه‌ای باشه که بتونه حرف آخر رو بزنه. اگر کسی حتی اگر بخواد به نظر مصالحه بکنه با آمریکا، در داخل خود سیستم هم یک اقدام انتحاری شاید به حساب بیاد.
نکته مهمی است و غیر قابل انکاره. به هر حال در زمینه نشانه‌های رسیدن به چنین توافقی ما در طرف جمهوری اسلامی نیازمند شنیدن تغییر لحن و ادبیات هستیم. ما شاهد چنین تغییر لحن و ادبیاتی واقعا نیستیم. نمونه‌ای که شما اشاره کردید در مورد ظریف یکی است. قبل از اون هم پزشکیان وقتی خواست که عذرخواهی بکنه از کشور حاشیه خلیج فارس، خب طبیعتاً با اعتراض حتی در این سطحش مواجه شد. اما نکته‌ای که آقای ترامپ هم تاکید کرد، یعنی در فاز اول و فاز دوم از اونها یاد کرد و من بعید نمیدونم این سناریو رو، چون آقای ترامپ عادت داشته به پنهانکاری شدید، به غافلگیری، به اصطلاح راهنمای راست زدن و چپ پیچیدن، بعید نمیدونم در همین کنفرانس خبری هم اشاره کرد در مورد اینکه یه سری مسائلی وجود داره که من نمیخوام دربارش صحبت بکنم. علیرغم اینکه پل‌ها رو و زیرساخت‌ها رو، نیروگاه‌های انرژی رو مطرح کرده، اما من بعید نمیدونم که همچنان مسئله لایروبی از مقامات جمهوری اسلامی، به خصوص مقامات نظامی سپاه پاسداران، یعنی آخرین نمونش هدف قرار دادن رئیس اطلاعات سپاه بود، آقای خادمی، من بعید نمیدونم این رو در یک سطح گسترده‌ای به عنوان یک غافلگیری آماده کرده باشند و این لایروبی ها رو همچنان ادامه بدند، به جای رفتن به سراغ زیرساخت‌ها به صورت سیستماتیک و اساسی. به صورت نمادین ممکنه بعد از این ضرب العجل یک اتفاقاتی بیفته، اما به صورت گسترده و سیستماتیک عمل کردن، اونم برای اینه که بگه که به ضرب العجلم و به اون التیماتومی که دادم عمل کردم. اما تصورم این است که در همین سخنرانی هم اشاره کرد آقای ترامپ، فازهای دیگری از هدف قرار دادن رهبرانی که مزاحم رسیدن به این توافقند ممکنه در دستور کار قرار بگیره، به موازات اینکه حالا به صورت نمادین هم برند به سراغ بخشی از زیرساخت‌هایی که آقای ترامپ بهش اشاره کرده، زیرساخت‌هایی که کاربرد دوگانه دارن، مثلا از یک طرف، یا رفتن به سراغ زیرساخت‌های سیاسی، مثلا فرض کنید ممکنه برن به سمت هدف قرار دادن بهارستان، هدف قرار دادن استانداری‌ها، هدف قرار دادن دفتر ریاست جمهوری و ناامن کردن نهادهای جمهوری اسلامی به صورت یکباره. نباید عنصر غافلگیری، عنصری که ابهام هست، توأم با ابهام هست و آقای ترامپ از روز اول اصرار داشته روی اون رو هم نادیده گرفت در این سناریوها. ممنونم از هر دوی شما آقایون. مصطفی دانشگر، تحلیلگر سیاسی از دیترویت، و جاناتان سایه، تحلیلگر مسائل خاورمیانه در بنیاد دفاع از دموکراسی از واشنگتن. دونالد ترامپ در صحبت‌های امروزش گفت مردم ایران خواهان آزادی‌اند و به گفته او تنها به دلیل تهدید به سرکوب و شلیک مستقیم به خیابان‌ها نمیان و گفته سلاح‌هایی که به گفته او برای مردم ارسال شده بود به دست گروه‌های افتاده که اونها رو برای خودشون نگه داشتن. مردم ایران اگر که نشنون که ما داریم بمب میندازیم ناراحت میشن. اونا میخوان بمبای ما رو بشنون صداشو، برای اینکه میخوان آزاد بشن و تنها دلیلی که الان دارن اعتراض نکردن، الان اعتراض نمیکنن، برای اینکه اگه بخوان اعتراض کنن مثل اون کشتیگیر رو دوستانش، فوراً بهشون شلیک میکنن. اگر اعتراض کنن، اگه برن به خیابونها، فوراً بهشون شلیک میشه، برای اینکه مردم ایران سلاح ندارن. ما میخواستیم سلاح بفرستیم که مردم بتونن که با این اوباش و قلدرها مقابله کنن و با اونها بجنگن و خب اون گروهی که بعد این سلاح‌ها رو به اونها منتقل می‌کرد، این سلاح‌ها رو برای خودشون نگه داشتن و این خیلی باعث ناراحتی من شده. اما مردم ایران به محض اینکه بدونن که بهشون دیگه شلیک نمیشه، اعتراض‌ها رو از سر خواهند گرفت. کافیه که سلاح داشته باشن، خیلی هم نداشته باشن، ولی در جهت دیگه هم اگه طرف سلاح داشته باشن، در طرف دیگه میدونید ظرف چند ثانیه رژیم ساقط خواهد شد. ولی مردم ایران الان سلاح ندارن، بی سلاحن و بهشون خیلی با زبان صریح گفته رژیم اگر به خیابون‌ها بریزین بهتون شلیک می‌کنیم. بنابراین ما اطلاعات موثق داریم که 45,000 نفر قتل عام شدن. خیلی بده. خبرنگارمون سمیرا قرایی هم از کاخ سفید به ما پیوسته. سمیرا، یکی از نکات حرفای آقای ترامپ که خیلی جلب توجه کرده همین تاکید دوباره به ایرانیان، به مردم، به معترضان هست، حرفی که در چند هفته گذشته کم و بیش غایب بود در صحبت‌های مقامات آمریکایی.
دقیقاً همینطوره. مهمترین نکته صحبت‌های امروز آقای ترامپ، چه قبل‌تر که در مراسم ایستر شرکت کرده بود و بسیار راجع به ایران صحبت کرد، چه الان در کنفرانس خبری بحث مردم ایران بود، در این هفته‌ها هرگز به این شکل و با این حجم راجع به مردم ایران، راجع به معترضان، راجع به آنچه که اتفاق میفته در داخل ایران در رابطه با شهروندان، در رابطه با فعالیت‌های مدنی شهروندان، در این هفته‌ها اینطور صحبت نکرده بود. آقای ترامپ در بخش از صحبت‌های خودش خیلی روشن میگه که اینها اگر بیرون بیان بهشون شلیک میشه. الان در وضعیتی نیستن که بخوان بیرون بیان، بخوان برای تظاهرات به خیابان‌ها بیان و وضعیت یه جوریه که در داخل خانه‌ها از ما میخوان که همچنان به بمباران‌ها ادامه بدیم. اگر که برای ساعاتی بمب‌های ایالات متحده فرود نیان، به ما میگن بمب بیشتر بفرستید. چرا بمباران‌ها رو قطع کردید؟ خواهان بمباران بیشتر هستند، ولی هنوز وقت این فرا نرسیده که مردم بخوان به خیابان‌ها بیان. در بخش‌های دیگری راجع به بحث زنان صحبت کرد، اخطار داد یا یه جوری ملامت کرد رسانه‌ها در ایالات متحده رو که مگر شما برای آزادی زنان اینقدر تلاش نمی‌کنید، پس چرا به زن ایرانی توجه نمی‌کنید؟ یا گفت گی‌ها برای ایران. چرا هیچ کدام این مسائل رو، اینها که مسائل حقوق بشری اینجا در رسانه‌ها بازتاب نداشته؟ بریم بخشی از صحبتاش رو راجع به این مسائل بشنویم. I don't think you'd see the radicalization that you have seen in the last. فکر نمی کنم که اون رادیکالیزاسیونی که در سالهای اخیر دیدین نخواهد بود. ببینید زنها رو اعدام کردن به خاطر اینکه حجابشون مناسب نبوده و بهشون شلیک میکنن در خیابون. حالا یه گروه خیلی متفاوتی داریم. نمیخوام بگم که ما داریم باشون صحبت میکنیم. اساساً تا 8 صبح فردا به وقت شرق آمریکا، 8 شب فردا به وقت شرق آمریکا وقت دارن. آقای ویتکاف و جرد اینجا نشستن. فرداد آقای ترامپ روز یک شنبه هم گفته بود که مردم ایران رو تنها نمیگذاره. در گفتگو با آکسیوس گفته بود. امروز هم گفت که مردم ایران به دنبال آزادی هستند و این اون چیزیه که باید در نهایت بهش دست پیدا بکنن. اما همزمان با این صحبت‌ها راجع به اینکه مردم ایران به دنبال آزادی هستند، داره راجع به توافق هم صحبت میکنه با یک بدنه ای از جمهوری اسلامی که میگه به اندازه قبل رادیکال نیست و مثل اون دولتی که در 47 سال گذشته روی کار بوده انقدر خواسته های افراطی از ایالات متحده نداره و معتقده که همچنان یک مسیری وجود داره برای اینکه بخواد توافق انجام بشه. آقای ویتکاف، کوشنر و آقای جدی ونس هم اینجا در کنفرانس خبری حضور داشتن، نشسته بودن کنار آقای ترامپ و راجع به مذاکرات هر بار که میخواست صحبت بکنه اشاره به ویتکاف میکرد و اینکه تا فردا به وقت ما اینجا در شرق آمریکا تا 8 عصر طرف جمهوری اسلامی وقت داره. ما نمیدونیم دقیق آقای ترامپ با چه کسانی داره صحبت میکنه، چه تعداد از این افراد مشخصا وابسته هستن به سپاه پاسداران یا نه. بارها نام قالیباف آمده. یک بار که از او راجع به سخنگوی مجلس یا رئیس مجلس پرسیدن انکار نکرد که با او در حال صحبت هست و در موارد دیگر راجع به عراقچی ما شنیدیم که باز هم با ویتکاف از طریق سیگنال ارتباط داره، ولی به وضوح نمیدونیم با چه دسته‌ای داره در داخل ایران صحبت میکنه. ولی همچنان این فرصت رو آقای ترامپ داره میده و اگر تا فردا 8 شب اتفاقی نیفته، باز هم چندین بار تاکید کرد که پل‌ها رو مورد حمله قرار خواهد داد و تجهیزات برق، نیروگاه‌های برق رو هم تحت حمله اونها رو قرار خواهد داد و در مجموع یک اشاره هم بکنم به وضعیت کشورهایی که دارن به ایالات متحده کمک میکنند. اون دلخوری‌هایی که از ناتو داشت رو تکرار کرد و گفت فقط این کشورهای عضو ناتو نیستند، استرالیا، کره جنوبی، ژاپن، اینها هم به ما هیچ کمکی در این امر نکردن. در بحث تنگه هرمز که برای آقای ترامپ بحث مهمی هست، امروز گفت که اولویتش هست و در ازاش گفتش کشورهای منطقه بحرین، کویت، عربستان سعودی، امارات، قطر، اینها کشورهایی هستند که عالی بودن و به بهترین شکل به ایالات متحده کمک کردن. ممنونم از تو سمیرا قرایی از کاخ سفید. همونطور که سمیرا اشاره کرد فردا 8 شب به وقت شرق آمریکا ضرب الرجل رئیس جمهوری آمریکاست. دقیقاً 29 ساعت و 2 دقیقه باقی مانده تا زمانی که او تعیین کرده برای آخرین فرصت جمهوری اسلامی برای رسیدن به توافق. رئیس مجلس ایران کشته شدن مجید خادمی رئیس سازمان اطلاعات سپاه رو نشانه ضعف آمریکا و اسرائیل دونسته. به گفته محمد باقر قالیباف، آمریکا و اسرائیل میخوان ضعف میدان نبرد رو با ترور
جبران کنند. در همین حال روابط عمومی سپاه پاسداران گفته در انتقام مقرهای فرماندهی عملیاتی، لوجستیکی و زیرساخت‌های صنعتی نظامی آمریکا و اسرائیل رو هدف قرار داده. اطلاعات رسیده به ایران اینترنشنال نشون میده محل کار و سکونت مجید خادمی در این حمله هوایی هدف جنگنده‌ها قرار گرفته. مجید خادمی از فرماندهان ارشد امنیتی سپاه بود که در تیر ماه 1404 با حکم خامنه‌ای به ریاست سازمان حفاظت اطلاعات سپاه منصوب شد. او جانشین محمد کاظمی شد که در حمله آمریکا و اسرائیل کشته شده بود. انتصاب خادمی همزمان با برکناری حسین طائب و جابجایی‌های گسترده امنیتی در تابستان 1401 انجام شد. او پیشتر ریاست سازمان حفاظت اطلاعات وزارت دفاع را بر عهده داشت و سالها در حوزه ضد جاسوسی فعالیت کرده بود. همکارم مراد ویسی از استودیوی دیگر ما در واشنگتن به ما پیوسته. مراد، حذف او چه معنایی داره برای شرایط فعلی جمهوری اسلامی؟ به نظرم ضربه بزرگ دیگه‌ای به سرویس‌های اطلاعاتی جمهوری اسلامی در سطح بالاتر به سپاه و در سطح بالاتر به کلیت نظام بود. اینی که اسرائیلی‌ها ظرف 40 روز میتونن رؤسای هر سه سرویس اطلاعاتی بزرگ جمهوری اسلامی رو بکشن نشون دهنده برتری اطلاعاتیشونه. مجید خادمی رئیس اطلاعات سپاه رو کشتن، اسماعیل خطیب وزیر اطلاعات رو کشتن و غلامرضا رضاییان رئیس اطلاعات فراجا رو کشتن و همراه با اونها تعداد زیادی از مدیران ارشد وزارت اطلاعات فراجا و اطلاعات سپاه رو کشتن. این اگر بخوایم ترجمهش کنیم چه اهمیتی داره، مثل این میمونه که سپاه پاسداران موفق شده باشه رئیس موساد رو بکشه، رئیس شینبت رو بکشه و رئیس آمان اطلاعات نظامی اسرائیل یعنی هر سه سرویس اطلاعاتی اسرائیل رو بکشه و نتونسته. اسرائیلی ها غیر از این تونستن رهبر جمهوری اسلامی رو بکشن، اینها نتونستن نتانیاهو رو بکشن. اونها تونستن رئیس ستاد کل نیروهای مسلح جمهوری اسلامی رو بکشن و اینها نتونستن ایال زمیر رو بکشن. ببینید اگر در اسرائیل تصور کنید نتانیاهو کشته میشد ظرف 40 روز، ایال زمیر کشته میشد، رئیس آمان کشته میشد، دیوید بارنیا رئیس موساد کشته میشد و رئیس شاباک. اهمیتش در این اندازه است. چه قدر به نظرت این هدف قرار دادن مقامات باقی مانده جمهوری اسلامی میتونه احتمالاً به سقوط حکومت کمک بکنه؟ برای اینکه دوباره الان در حرفای آقای ترامپ چیزی که کمتر در 2 هفته گذشته میشنیدیم، حرف از تغییر رژیم هست، حرف از آمدن معترضان هست، حرف از ساقط شدن جمهوری اسلامی هست. من فکر میکنم جمهوری اسلامی با مجموعه ای از دست دادن توان خودش روبروه که همه اینها رو موقعی که در کنار هم قرار میدیم اون وضعیت جمهوری اسلامی رو به شدت شکننده میکنه. یعنی به لحاظ اطلاعاتی به شدت داره ضربه میخوره، به لحاظ حفاظتی مقاماتش دارن کشته میشن، به لحاظ نظامی توان نظامیش در حال انهدامه، به لحاظ ساختار سرکوب ضربات خیلی شدیدی خورده، به لحاظ دیپلماتیک موقعیتش در دنیا روز به روز بدتر میشه. همسایه های جنوبیش که قبلا باش مماشات میکردن الان دنبال اینن که این تهدید به شکل دائمی از بین بره. به لحاظ اقتصادی به نظر میاد داره وضعیتش بد میشه، مخصوصا با این حملاتی که به پتروشیمی ها و زیرساخت‌های اقتصادی میشن. مردمش هم هر لحظه آماده قیامن. ترامپ دنبال یک پیروزی شخصی بزرگ در مقابل جمهوری اسلامیه. اسرائیل دنبال سرنگونی جمهوری اسلامی به لحاظ امنیت ملیه. موقع مجموع اینها رو میذاریم کنار هم، فرایند سرنگونی جمهوری اسلامی رو به نظرم سرعت میبخشه. من نمیخوام جدول زمانی بگم، ولی فرایند سرنگونی با مجموعه اینها داره سرعت بیشتر میگیره و من معتقدم یک اشتباهی که ممکنه بعضی از تحلیلگرا بکنن اینی که میگن 40 روز جنگیدن و سقوط نکردن. این میتونه یک برداشت گمراه کننده به ما بده. جمهوری اسلامی از درون در این 7-8 حوزه‌ای که دارم عرض کردم و این 7-8 حوزه عرصه‌های اصلی حکومتداری هستند دیگه. به لحاظ رسانه ضعیفه، به لحاظ اقتصادی، نظامی، اطلاعاتی، اقتصادی، دیپلماتیک و همه چیش داره به سمت این میره که از بین میره و جایگزین هم نمیشه. یعنی توان بازسازی اینها رو در این حوزه‌های مختلف نداره. من فکر می‌کنم یه اشتباهی هم که فرمانده‌های سپاه دارن میکنن، مثل دوره جنگ ایران عراق، اونجا توان عمومی کشور برای ادامه جنگ تمام شده بود.
و فرمانده‌های سپاه اینو متوجه نشدن. توان عمومی یعنی توان نظامی، توان اقتصادی و توان دیپلماتیک. الان هم به نظر میاد همین اتفاق داره میفته. یعنی توان عمومی جمهوری اسلامی به شدت داره دچار فرسایش میشه، توان نظامیش، توان اقتصادیش، توان دیپلماتیکش و مردم که مهمترین گروهی هستند که در مقابل حکومتن و فرمانده‌های سپاه احساسشون اینه که ما 40 روز جنگیدیم و سقوط نکردیم. من فکر میکنم همون اشتباهی که در سالهای آخر جنگ ایران و عراق کردن بعد منجر به اون شکست‌های آخر جنگ شد، الان هم راجع به توان خودشون به نظرم یک برداشت راهبردی اشتباه دارن و یواش یواش این آثار و نتایجش داره مشخص میشه و فکر میکنم که با این شدت فشاری که اسرائیل و ترامپ میارن بقیه آیتم ها میتونه فعال بشه. یعنی مردم که مثلا در 2 ماه گذشته فعال نبودن اگر ببینن که توان سرکوب، توان نظامی داره ضعیف میشه، اونها هم ممکنه فعال بشن علیه جمهوری اسلامی. من در مجموع فکر میکنم توان عمومی جمهوری اسلامی به شدت شکننده شده و فرمانده‌های سپاه ارزیابی درستی از وضعیت خودشون ندارن. مراد، قبول دارم که شرایط بسیار شکننده شده و نشانه‌های زیادی وجود داره که خود جمهوری اسلامی شرایط رو به جایی رسونده که شاید به جز سرنگونی دیگه گزینه دیگری در مقابل آمریکا و اسرائیل نیست. اما این مقاومتی که کردن تا اینجا و شیوهی که مقاومت کردن تا اینجا به نظر موقعیت رو به جایی رسونده که یک انتقال قدرت تمیز نخواهیم دید. به نظر میرسه که خیلی خونریزی ادامه خواهد داشت، کشت و کشتار، خرابکاری در کشورهای منطقه ادامه خواهد داشت، چون نه طرف آمریکایی حاضر عقب نشینی بکنه نه طرف ایرانی و گزینه جز تلفات بیشتر به نظر نیست. حتی الان حرف از مسلح کردن شهروندان وجود داره. چقدر فکر میکنی که روزهای تاریک‌تری در پیش رو هست قبل از سرنگونی؟ 2 تا نکته رو میتونم عرض کنم. یکی اینه که سپاه ارزیابیش اینه و راهبردش اینه که همون طوری که در داخل رفتیم به این سمتی که بکشیم کشتار جمعی که دیگه مردم نیان بیرون و موفق نشد، در عرصه منطقه هم دنبال این بود که اگر دیوونه بازی در بیاریم و در سطح منطقه جنگ رو گسترش بدیم، هم خامنه‌ای تو ذهنش بود هم فرمانده ها، این باعث میشه دنیا به ترامپ فشار بیاره و جلو جنگ رو بگیره. این روش رو عمل کردن ولی باعث نشد که آمریکا و اسرائیل عقب بره. باعث شد آمریکا و اسرائیل بیان تو سینه جمهوری اسلامی و میبینیم الان آثارشو. یعنی ارزیابیشون برای اینکه بازدارندگی ایجاد بکنن با گسترش جنگ اشتباه از آب در اومد. اون نکته‌ای که شما میگید که سرنگونیشون سرنگونی نخواهد بود که به این راحتی باشه، متاسفانه کسانی که در جمهوری اسلامی حاکمن نه جون مردم براشون مهمه نه زیرساخت‌های کشور. بله، اگر به همین شیوه سپاه پاسداران ادامه بده در فرایند سرنگونی به دست میاد، ولی سپاه پاسداران دنبال اینه که میگه اگه من نبودم جون مردم ایران برام مهم نیست و برام هم مهم نیست ایران آینده بعد از من زیرساخت داشته باشه یا نه. به همین دلیل به نظرم یک روز زودتر هم جمهوری اسلامی سرنگون بشه بهتره، چون فرمانده‌های سپاه کاملا تو ذهنشون اینه، میگن مردم اصلا جونشون مهم نیست، چون خودشون به قول ترامپ 45,000 نفر رو کشتن، براشون زیرساختان مهم نیست، چون میگن اگر ما نباشیم خب اصلا بهتره که ایران آینده ایرانی باشه که مشکلات زیاد داشته باشه و اگرم موندیم و سقوط نکردیم، اینقدر سقوط نکردن مهمه که همه چی دیگه براش میارزه. متاسفانه ما اگر بخوام یه جمله جمع‌بندی کنیم، سپاه پاسداران با این راه بردش به نظر من ضد ایرانی ترین نیروی مسلح جهانه و جمهوری اسلامی هم با این راه بردش ضد ایرانی ترین حکومت جهانه. ممنونم از تو مراد ویسی از استودیو دیگر ما در واشنگتن. وزیر دفاع اسرائیل میگه با حملات به مجتمع‌های پتروشیمی پارس جنوبی در عسلویه 85% صادرات پتروشیمی ایران که نقش اصلی در تامین مالی فعالیت‌های جمهوری اسلامی و تقویت توان نظامیش رو داره از بین رفته. رسانه‌های ایران گزارش دادن شرکت‌های مبین انرژی و دماوند انرژی که برق، آب و اکسیژن پتروشیمی‌های عسلویه رو تامین می‌کردن هدف حمله قرار گرفتند. بخشی از تصاویر ارسالی از لحظات بعد از این حملات رو با هم ببینیم. عسلویه همینطور مخزن‌ها دارن آتیششون بیشتر میشه. اول یه مخزن بود، الان یکی یکی دارن آتیش میگیرن، دارن منفجر میشن.
همه فرار کردن، خالی شده. نامردا بریم مذاکره کنین دیگه، بس جون مردم رو خطر نندازین. مخزن گاز بودو اصلا. روح الله رحیمپور، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی هم به ما پیوسته. آقای رحیمپور، سناریویی که خیلی نگرانش بودن، سناریوی زمین سوخته، هر لحظه به نظر بهش نزدیکتر داریم میشیم، با توجه به اینکه به خصوص اسرائیل و ایالات متحده زیرساخت‌های بیشتری رو دارن هدف قرار میدن. فردا هم تقریبا همین موقع 3-4 ساعت دیرتر ضرب الاجل آمریکا به پایان میرسه. چقدر باعث نگرانی است وضعیت این چنینی، نه فقط برای امروز ایران بلکه حتی برای فردای بعد از سرنگونی؟ درود بر شما آقای فرزاد عزیز و همینطور بینندگان محترم. خیلی نکته مهمی رو اشاره کردید. مسئله زیرساخت‌ها موضوعی هست که آینده ایران رو تحت تأثیر قرار خواهد داد. حتی همین الان میتونه معیشت مردم رو مورد خطر قرار بده و تحت تأثیر قرار بده. اما وضعیت فعلی به گونه‌ای هست که معیشت بسیاری از مردمان در کشورهای منطقه مورد تهاجم و خطر قرار گرفته. بعد از اینکه جمهوری اسلامی میادین نفتی و گازی در کشورهای منطقه، همینطور تأسیسات آبشیرین کن به ویژه در بحرین و کویت رو مورد هدف قرار داد، عملا وارد یک فاز جنگی زیستی انسانی شد و شرایط به صورت وخیمتری جلو رفت. از این به بعد هم هنوز اون ضرب الاجل البته تموم نشده، ولی به محض اینکه ضرب الاجل تموم بشه نشانه هاش حاکی از این هست که هم امریکا و هم اسرائیل بسیاری از زیرساخت‌ها رو مورد هدف قرار خواهند داد. این زیرساخت‌ها موضوعات کوچک و موضوعات مورد بسیار قابل توجهی هستند، به دلیل اینکه در آینده ایران چه با جمهوری اسلامی و چه بدون جمهوری اسلامی مستقیما معیشت مردم وابسته به اونهاست. نکته اینجاست که به لحاظ سیاسی چه اتفاقی میفته. اون مسئله این هست که جمهوری اسلامی با پافشاری روی مواضعی که داره، با اصرار بر اون دکترینی که الان داره اون رو دنبال میکنه، اساسا زمینه ساز این موضوع شده. البته که طبیعتا اسرائیل و آمریکا هستن که به اون زیرساخت‌ها حمله میکنن، ولی اصرار و پافشاری جمهوری اسلامی برای بقا عملاً کشور ایران رو تبدیل کرده به وجه المصالحه برای جمهوری اسلامی در برابر آمریکا و اسرائیل و این نتیجه جز ویرانی نخواهد داشت. اینجا این موضوع آینده کشور بسیار مورد اهمیت هست. به وضعیتی هم هست که اساساً امریکا و اسرائیل رو نمیشه متوقف کرد بابت این حملات، مگر اینکه جمهوری اسلامی حاضر به پذیرش شروط و حاضر به توافق باشه که همین 1-2 روز گذشته اساساً باز هم آب پاکی رو ریختن رو دست افکار عمومی دنیا و حاضر نیستن که به این توافق تن بدن. آقای رحیمپور، حتی قبل از شروع جنگ هم خب شکاف سیاسی بین ایرانیان کم نبود. الان با بالا گرفتن جنگ و به خصوص ضربه به بعضی زیرساخت‌ها، تلفات غیر نظامی، شکاف‌ها در مواردی داریم می‌بینیم بیشتر هم میشه. آیا این شکاف‌ها، این اصلا افکار عمومی هیچ تأثیر معناداری روی شرایط جنگی رو زمین داره یا نه، اصلا فارغ از این که جامعه به کدام سمت بره؟ فشار افکار عمومی میتونه شکاف‌های شکل گرفته در میان نخبگان قدرت رو افزایش بده. اول بایستی متوجه باشیم که آیا، یعنی به این فکر کنیم که آیا در میان نخبگان قدرت جمهوری اسلامی، اصحاب قدرت، شکاف شکل گرفته یا نه. اگر شکاف شکل گرفته باشه، در اون صورت فشار افکار عمومی این شکاف رو افزایش خواهد. یکی از دلایلی که میتونه شکاف بین نیروهای سیاسی در حاکمیت رو افزایش بده، فلج شدن اقتصادی حکومت است. یعنی اگر قرار باشه بر اساس اون برنامه‌ای که امریکا و اسرائیل به دنبالش هستن صادرات نفت و پتروشیمی به صفر برسه، درآمد ارزی جمهوری اسلامی از این منابع به حد اقل ممکن برسه، اون وقت اون وضعیت‌های اختلافی ما بین نیروهای سیاسی افزایش پیدا میکنه. با افزایش تلفات و البته هزینه‌ها و خسارت‌هایی که در کشور ایجاد میشه، من فکر میکنم افکار عمومی هم میتونن فشار بیارن برای اینکه شکاف‌ها رو تعمیق بکنن و از ترمیم اونها به واسطه تدابیر نظامی و ایدئولوژیک جلوگیری بکنن.
ممنونم از شما. روح الله رحیم‌پور، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید دوباره در یوتیوب ایران اینترنشنال ببینید.